سلام دوستان، در ویدیو قبل با هم وارد جاده ابیانه شدیم و با زیبایی های مسیر آشنا شدیم. این ساختمون یکی از هتل های 3 ستاره ابیانه است به نام هتل ابیانه. این قسمت هم پارکینگ روستاست که اغلب گردشگرها و توریست‌ها ماشیناشون رو اینجا پارک میکنن و بعد وارد روستا میشن. امروز میخوام همراه شما وارد روستای تاریخی ابیانه بشم و با طبیعت زیبای اون، با معماری ساختمان‌ها و فرهنگ و پوشش مردم ابیانه آشنا بشیم. با هم توی کوچه باغ‌های باریک گشت و گذاری کنیم و اینکه ببینیم این روستا چه سوغاتی هایی داره تا ما دست خالی از اونجا بر نگردیم. در همون ابتدا بعد از پارکینگ نمازخونه، چشمه و آرامگاه روستا رو می‌بینیم. بدون شک روستای ابیانه کاشان جزء یکی از بی‌نظیرترین مناطق ایرانه. همونطور که توی ویدیو قبل هم گفتم، این روستای تاریخی توی 40 کیلومتری شهر نطنز توی استان اصفهان در دامنه کوه کرکس قرار داره. قدمت این روستا به 1500 سال پیش برمیگرده. به دلیل داشتن معماری و بناهای بومی بی‌نظیرش، سالانه گردشگرهای زیادی رو جذب خودش میکنه. این روستا معماری بومی و فرهنگ اصیل خودش رو حفظ کرده و شهرت جهانی داره. چون خاک این روستا قرمز رنگه، به روستای سرخ هم معروف شده. مردم این روستا به زبان پهلوی دری صحبت می‌کنند. طبق سرشماری در سال 1395 این روستا 147 خانوار داشته. یعنی جمعیت اون 301 نفر بوده. ابیانه در نگاه اول یک روستای پلکانیه که در بعضی از خونه‌ها تا 4 طبقه هم میرسه. مردم محلی به این روستا ویونا هم میگن که به معنی بیدستانه، چون در زمان قدیم این مکان پر از درخت‌های بید بوده. در سرشماری که در سال 1360 شده بود، این روستا شامل 500 خونه بوده. با تحقیقاتی که باستانشناسان انجام دادن، مشخص شده که طراحی و ساخت این خونه‌ها به زمان سلجوقیان، ساسانیان، صفویان و قاجاریه برمیگرده. در زمان سلجوقیان خانه‌ها فقط یک ایوان داشتن و حیاط نداشتن. ولی در زمان صفویان اکثرا 4 صفحه‌ای بودن. 4 صفحه‌ای یعنی اینکه به صورت قرینه 4 تا اتاق توی گوشه‌های خونه بود و بخش وسط خونه
برای مجالس در نظر گرفته شده بود. در دوران قاجار هم تغییر خاصی نکرده بود. فقط درهای خونه ها بودن که کوبه های مخصوص خودشون رو داشتن. کوبه های چکشی مربوط به آقایون بود و کوبه های حلقه‌ای هم مربوط به خانم ها بود که مشخص میکردن که محرم یا نامحرم پشت در ایستاده. جالب اینجاست که در این روستا به هیچ عنوان کوچه بنبستی وجود نداره. برای ساخت خانه‌های این روستای تاریخی از آجر قزاقی و خشت استفاده می‌شده. اتاق‌های این خونه‌ها پنجره‌هایی داشتند که به سمت بالا باز می‌شدند و منبت‌کاری شده بودند. ایوان داشتند و معمولاً تارم‌هایی داشتند که زیبایی خانه رو خاص می‌کردند. تارم‌ها نرده‌های چوبی کوچیک دور تا دور ایوان رو بهشون میگفتن تارم. در نزدیکی این روستا معدنی وجود داشت که در قدیم از خاک رست اون برای پوشش نمای ساختمان‌های روستا ازش استفاده میشد. مهندسان و معماران سالهای پیش به اهالی اعلام کرده بودند که دیواره کوه کرکس دیگه بیشتر از این کشش واسه ساخت هیچ نوع بنایی رو نخواهد داشت. به خاطر همین اهالی روستا از تپه‌های نزدیک به روستا واسه انبار محصولاتشون یا دامهای خودشون استفاده می‌کنند. انبارها به صورت حفره تو دل تپه‌ها کنده می‌شد و معمولاً در ورودی خیلی کوچیکی هم داشتند. اغلب مردم این روستا از راه کشاورزی، دامداری و باغداری امرار معاش می‌کنند. محصولات کشاورزی این روستا سیب زمینی، گندم، جو و محصولات باغداریشون سیب، گلابی، زردآلو، گردو و بادومه. قبلا خانم‌های این روستا گیوه بافی می‌کردند، ولی امروزه در روستا تقریباً 30 تا کارگاه قالی بافی وجود داره که خانم‌ها از این راه کمک خرج آقایون شدن و با اون امرار معاش می‌کنن. از سوغاتی‌های دیگه این روستا میتونیم به کشک‌های خیلی خوشمزه، لواشک‌های ترش و شیرین و عروسک‌های دستساز، گیوه، زیورالات و انواع آلوهای خشک شده یاد کنیم. مردم توی این روستا به دلیل سخت بودن رفت آمد به خاطر مسیر کوهستانی سالهای زیادی رو با رفت آمد محدود با شهرها و روستاهای دیگه گذروندن. به همین دلیل لهجه، فرهنگ و پوشش اونها نسبت به قبل تغییری نکرد. پوشش خانم‌ها معمولاً اینطوریه که روسری سفید می‌پوشن با لباس‌های گلدار که مربوط به دوران صفویه و دامن‌های مشکی چیندار که معمولاً تا زیر زانوشونه. مردها هم اغلب شلوارهای سیاه بلند و گشادی به تن می‌کنن. شبیه لباس‌های مردای بختیاریمون و همراه یک پیراهن بلند. اهالی این روستا تعصب خاصی روی لباس‌های خودشون دارن. به طوری که اغلب اونها توی شهرهای دیگه هم خونه دارن یا اینکه به خاطر تحصیل مهاجرت کردن. ولی همین که وارد روستا میشن لباس‌های سنتی خودشون رو به تنشون میکنن. دوستان، این روستا در سال 1354 در 30 مرداد ماه به ثبت ملی رسیده. شاهان صفوی از اینجا به عنوان ییلاق استفاده می‌کردند.
دیگه میبندم میخواین الان بخرید. سبزی خوشا چیه؟ اوناست پونه است و گزنه است و دیگه گزنه برای بعضی از اهالی قسمتی از خونه خودشون رو اختصاص دادن به مغازه ها که توی اون صنایع دستی محصولات کشاورزی و لبنی خودشون رو میفروشن. و بعضی از افراد توی گوشه کنار روستا یا جلو در خونه هاشون مشغول دست فروشی هستن. با همدیگه به یکی از مغازه های بسیار زیبای این روستا سر بزنیم. اینجا انواع و اقسام آلوهای خشک، لواشک ها، رب انار، سرکه ها، آبوره، لباس های محلی توی سایز ها و رنگ های مختلف زنونه و مردونه وجود داره. امین نمیخوای بگیری؟ امین بله دیگه اینا دست زن یا بازاری هم؟ کار دسته از از چه چوبیه اینا؟ چوب نیست. چرا چوبه؟ نه چوب نیست. چوب نیست. مادر چوبه پلاستیک. Era. Söyle سلام علیکم. شما به چه زبونی صحبت میکنید؟ دریه پهلوی. نشنیده بودم تا بحال. اولین بار اصلا اومدیم ابیانه. اینا لباسای محلیه نه؟ بله موتور سنت. آره. روبنار 70. سرکه سیب سرکه اصل. وای چادوی. بلکه زد آلو بخوره آلو جنگلی. انجیر چنده؟ 150 1 کیلوش نیم کیلوش 70. از اینکه تا اینجای ویدیو با من همراه بودید ازتون خیلی ممنونم. اگر تا الان سابسکرایب نکردید این کار رو حتما انجام بدین و زنگوله رو روشن کنین تا جزو اولین نفراتی باشین که از آپلود ویدیوهای ما با خبر میشین. توی ویدیو بعدی که در روستای ابیانه خواهیم داشت به جاهای تاریخی اون سر میزنیم. مثل آتشکده ها، مساجد، آب انبارها و خیلی از جاهای دیدنی دیگه اون. امیدوارم با من همراه باشید و از دیدن این ویدیوها لذت ببرید.